سلام و درود. با 29مین ویدیو از سری مجموعه رایگان 0 تا 100 اکسل در خدمت شما هستم. آیا شده که بخواید ورودی خاصی برای کاربر بگیریم و بر اساس ورودی که اون وارد میکنه، یا نه بر اساس خروجی تابع‌های دیگه به نتیجه دلخواه خودتون برسید؟ تا انتهای این ویدیو کوتاه با من همراه باشید تا با یک ابزار و با یک تابع جالب اکسل آشنا بشید و به راحتی بتونید این کار رو انجام بدید. اگر به تازگی با کانال ما آشنا شدین، به شما پیشنهاد میکنم که سری آموزش اکسل رو از ابتدا تماشا بکنید که لینک پلیلیست رو در انتهای ویدیو و در توضیحات زیر همین ویدیو براتون قرار دادم. توصیه میکنم که حتما این آموزش ها رو بعد از اتمام تماشای ویدیو در اکسل تمرین بکنید تا در خاطرتون بمونه. سلام و درود خدمت همه شما عزیزان. همچنان به ادامه آموزش‌های توابع اکسل می‌پردازیم. منتها گفتم که یک مثال ادبی بیارم تو این جلسه. در جلسات قبل که حتما دیدین با دستوراتی مثل if و if s و دستورات شرطی دیگه میتونستیم یه سری شرایطی که مد نظر خودمونه رو پیاده سازی کنیم. حالا تو این جلسه یه تابع دیگر رو به شما آموزش میدم به نام سویچ که میتونید به کاربر مثلا این امکانه بدید که یک ورودی به شما بده یا حتی از خروجی توابع دیگه که می‌نویسید یک خروجی گرفته بشه و بر اساس حالتهای مختلف اون خروجی یا چیزی که کاربر وارد میکنه شما بتونید پاسخهای خاصی رو نشون بدید. فرض میکنیم اینجا یه چیزی مثل فایل کوچیکی از حضرت حافظ آوردیم براتون که خیلی در مثال کوچیک کاربر بتونه یک عددی بین 1 تا 7 رو وارد بکنه و بر اساس اون حالا ما 7 بیت برگزیده رو اینجا آوردیم زیر نمیشیم. حالا شما میتونید توی شیت مخفی شده دیگه اینا رو قرار بدید که دید کاربر مخفی باشه یا حتی با دستوراتی که بعداً یاد میگیرین واقعا به صورت رندوم و حالت فال اینو در بیارید. حالا فعلا فقط میخوایم دستور سویچ رو ببینیم. کاربر عدد خودش رو توی این سلول وارد میکنه و نتیجه که بیت انتخابی بر اساس اون عدد هست توی این سلول خودش نشون میده. پس ما باید فرمول رو توی این سلول بنویسیم. خب در فرمول بار تایپ میکنم که راحت تر ببینید اینو. میزنم مساویه سویچ انتخاب میکنم. اول میگه اکسپرشن یعنی اون جایی که قراره حالت خروجی شما یا شرط شما باشه کدوم سلوله. میزنم این سلول کارکتر جدا کننده. دیگه اولین مقداری که میتونه کاربر وارد بکنه یا اثر خروجی میگیرین چیه؟ من میذارم 1. اگه کاربر عدد 1 رو وارد کرد و حالا میگه چه ریزالتی میخواین. اگه ریزالتتون اون خروجیتون یه متن میتونید همینجا تایپ بکنید، ولی خب معمولا در صورت سویچ طولانی میشن و بهتره که پاسخ هم در سلولی باشن. پس من اولین بیت رو اینجا به عنوان خروجی انتخاب میکنم و کارکتر جدا کننده. حالا میریم برای حالتهای بعدی. میگم اگر 2 رو وارد کرد کارکتر جدا کننده بیت دوم و دوباره اگر 3 رو وارد کرد بیت سوم، اگر 4 رو وارد کرد بیت چهارم و همینطور برای بیت پنجم و همینطور برای بیت ششم و بیت آخر هفتم. حالا ممکنه کاربر یه عدد اشتباهی وارد کنه که خارج از این محدوده باشه. ما اینجا میتونیم اینو خارج از اون فرمت معمول که دوتا حالت براش تعیین می‌کردیم فقط یه تنهایی مثلا پاسخی که میخوایم رو اینجا قرار بدیم. مثلا من میزنم گزینه به فارسی بزنم گزینه اشتباه و پرانتز رو میبندم. همینطور که میبینید الان داره گزینه اشتباه رو اینجا نشون میده با فونت نستعلیق و من اینو زدم که زیباتر بشه، چون که هنوز اینجا کاربر چی نداده و وقتی چیزی وارد نمیکنه 0 حساب میشه که در گزینه های مد نظر ما نیست. حالا اگه کاربر 1 رو وارد کنه اولین بیت اینجا نشون داده میشه. همینطور اگر 2 یا 3 هر عددی و هر عددی بیشتر از 7 وارد کنه 8 رو بزنم باز میگه گزینه اشتباه.
می‌بینید که خیلی کارهای جالب میتونید انجام بدید. حالا شما میگم میتونید یه فرمول یا تابع بنویسید که بر اساس اون خروجی‌هایی که میده برای یه سری عملیات جدید انجام بده، هر چیزی که مد نظر کار شما هست. قبل از اینکه ویدیو رو تمام بکنم، اگر که به فعال حافظ و ابیات زیبای حضرت حافظ و با تعابیر اون علاقه‌مندین، توی سایت خودم توی گوگل سرچ کنید سایت علی نوروزی، یه بخشی به عنوان فعال حافظ داره که خیلی راحت میتونید تفاعلی بر حضرت حافظ داشته باشین و از اشعار زیبای اون لذت ببرید.